مواد خوراکی ارزان جوه که مردم خریده بیتونه. به خواسته و مشکلات مردم توجه کنند. که ورزشکارا را حمایت کنند. با آموزش دختران توجه کنند. امنیت، بازسازی، کار، آموزش و صحت از مهمترین محورهای این مناظره مردمی است. به صدای مردم از ولایت بامیان خوش آمدید. اشعه خورشید مخروبه های باستانی شهر غلغله را اعصاب نوازش می کند. بامیان ولایت باستانیه که در مرکز افغانستان قرار گرفته. بامیان در ادبیات پهلوی بامیکان که به معنای درخشان و روشنایی را افاده می کند یاد شده. شهر بامیان در سال 2015 میلادی به عنوان پایتخت فرهنگی کشورهای عضو سارک یا اتحادیه همکاری‌های منطقه‌ای جنوب آسیا برگزیده شد. موجودیت تندیس‌های مخروبه بودا، شهر غلغله، شهر ضحاک، بند امیر، بابردره، دره آجر، دره اشدر و آبپر از مکان‌های تاریخی و گردشگری این ولایت است که سالانه میزبان گردشگران خارجی و داخلی است. زراعت و مالداری به ویژه کشت کچالو در این ولایت مروج است و مردم این ولایت در بخش آموزش و پرورش و دانش پروری علایق خاصی دارند. بامیان از شمال به ولایت سمنگان، از شرق به ولایت‌های بغلان، پروان و میدان وردک، از جنوب شرق به ولایت غزنی، از جنوب به ولایت دایکندی و از طرف غرب با ولایت‌های غور و سرپل همسرحد هست. کهمرد، سیغان، پنجاب، شبر، ورس، یکاولنگ نمبر 1 و یکاولنگ نمبر 2 از جمله ولسوالی های این ولایت هستند و مرکز این ولایت شهر بامیان است که ارزش فرهنگی و تاریخی دارد. به نام خداوند یکتا و درود بر شما. من شمس امانی هستم و مهمانان این برنامه صدای مردم عبدالله سرحدی والی ولایت بامیان، سید نصرالله واعظی رئیس شورای علمای اهل تشیع بامیان، مفتی عبدالقادر ثاقب عالم دین و بزرگ قوم و دکتر جعفر زکی رئیس صحت عامه ولایت بامیان هستند. مهمانان بسیار خوش آمدین و جمعی از اشتراک کننده ها شما هم بسیار زیاد خوش آمدین. جناب والی صاحب، به عنوان فرد درجه اول بامیان، تصویری که شما از این ولایت باستانی در ذهن دارین چه نوع یک تصویری است؟ لله الحمد، در بامیان هیچ قسم قومی، لسانی و سمتی تبعیض وجود نداره. تمام مردم از اهل تشیع و اهل تسنن، از تاجیک و ازبک و پشتون تمام با یک رقم گذاره میکنه، بسیار با آرام، با امنیت، یک به دیگر به حیث برادر. و این از نقاط مثبت است که در ولایت بامیان وجود داره. بله لله الحمد. تازه است این موضوع؟ از گذشته وجود نداشته؟ نه، پیش وجود نداشته. چی گونه بوده؟ هر قریه به قریه دشمن بود، ولسوالی به ولسوالی دشمن بود، یک مذهب در مقابل دیگر مذهب دشمن بود، اختلاف لسانی و سمتی وجود داشت. لله الحمد با آمدن امارت اسلامی تمام مشکلات حل شد، مردم یک به دیگر برادر شد، یک به دیگر غمخوار شد، هیچ کدام نوع تبعیض وجود نداره. لله الحمد. تمام در روزای عید حتی اهل تشیع و اهل تسنن در یک عیدگاه نماز میخوانند. این نصرت الهی است. پشت یک امام. بله. کی دامن میزد تعصبات قومی را در بامیان؟
خب شما معلومات داری که 40 سال بسیار به مصیبت به مشکلات در افغانستان بود. هر قسم قومیت و تعصب و پول و یهود و نصارا پشت از او بود. و خواهان هر وقتی است یهود و نصارا که تعصبات قومی در وجود بیاید تا که مردم در بین خود تقسیم شوه و آرام بمانه، مردم خودش در بین جنگ کنه. لله الحمد، به وجود امارت اسلامی پیش در جمهوریت خوب بود، در امارت اسلامی این مشکلات ختم شد. لله. ولی این عناصری که اگر نفع می برده از تعصبات قومی و از تفرقه اندازی میان اقوام در بامیان، حالا نیست در بامیان؟ لله الحمد، و تفریقه نیست. چطور تانستین به دشمنی ها به باور شما پایان دادین؟ اصل که نصرت الهی است. دویم مردم متدین افغانستان، علمای کرام چه علی تشیع چه علی تسنن و مستفیده قوم لله الحمد بسیار همکاری کرده و کمر خود بسته کرده. با قریه و قریه با تمام قوم گفت که در این فایده نیست، باید از او دست بردار شویم، یک به دیگر برادر شویم. لله الحمد شد. آقای والی، آیا یک از دلایلی که میتونه به تعصبات قومی و در نزدیکی مردم با حکومت‌های محلی کمک بکنه این است که به باور مردم باید احترام گذاشته شود؟ بله. چقدر احترام گذاشته شده به باور مردم بامیان، به ارزش‌های مردم بامیان؟ لله الحمد حکومت محلی بامیان در خدمت مردم است. شب روز مرد و زن موی سفید جوان میتونه که در اداره دولتی مشکلات خودش را روان کنه، اونجا شنیده میشه، دیده میشه، مشکلاتش حل میشه. وقتی مشکلات مردم نمیمانه، به این خاطر تمام مردم به این قائل است، به این متحد است که در وحدت و اتفاق و اخوت که کدام زندگی ما و امنیت ما عزت ما است در دیگه جای نمیشه. بسیار زیاد تشکر. آقای واعظی، چقدر به باورهای مردم بامیان، به ارزش‌های مردم بامیان در حکومت محلی بامیان احترام گذاشته میشه و شده؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. ما در مرحله نخست شفاوری شما مهمانان عزیز را در ولایت باستانی بامیان با نمایندگی از علما و مردم بامیان خوش آمدید و خیر مقدم عرض می‌کنیم. بسیار تشکر. خوش آمدید. تشکر. خدمت شما عرض شود که در رابطه با سوال شما ما میتونیم به تایید حرفا و صحبت‌های جناب مقام ولایت نکات را محضر شما یادآور شد. بفرمایید. و اولین نکته ای است که ولایت بامیان همانطوری که مقام محترم ولایت هم اشاره کرد، در افغانستان از جمله ولایات است که ما میتونیم بگیم اخوت اسلامی و برادری و همزیستی سالم را میتونیم در کل افغانستان چلین بدیم، که اولین ولایت است که ما تعصبات قومی، تعصبات مذهبی، تعصبات منطقه‌ای، تعصبات زبانی در ولایت نداریم. این نکته مثبت در ولایت بامیان همین است و شاهد بر این مدعا و این حرفی که گفته شده است که ما در ولایت بامیان با غم و شادی همدیگر شریکیم، هم در مراسم فاتحه و هم در مراسم عروسی ها و شادی ها و همه برنامه های برادران خود شریک هستیم. شیعه و سنی ما در یک مسجد نماز میخوانیم و در یک تشییع جنازه میرویم و در همون طوری که اشاره شد در یک روز عید در یک جا عید میکنیم و با همدیگر عید مبارکی داریم و نماز عید هم در یک جا ادا میکنیم. و نکته که اصل جواب این است که باورهای مردم بامیان همونطوری که شما در جریان هستین باور دینی و اسلامی هست. به تمام باورهای دینی و اسلامی و عقاید دینی مردم بامیان از طرف حکومت محلی بامیان احترام قائل شده و هیچ گونه محدودیتی در رابطه با مسائل دینی و مذهبی در ولایت بامیان ما در طول 3 سال حاکمیت امارت اسلامی در افغانستان ما در بامیان نداشتیم و شما شاهد قضیه هستین. در سالهای گذشته در بعضی از نقاط افغانستان در رابطه با مسائل مذهبی و دینی مشکلات را ما در رسانه ها می دیدیم و مشاهده می کردیم، اما در بامیان ما همچون مشکلی نداشتیم. نمونتا ما این موضوع را یاد میکنیم. حقایق است که باید گفته شود. مثلا در ایام محرم و عاشورا ما در جای افغانستان مشکلات خود داشتیم، محدودیت ها به وجود آمده بود. خب ممکن به خاطر مشکلات از دو طرف به وجود آمده بود، اما در ولایت بامیان ما کوچکترین مشکل نداشتیم. احترام فوق العاده را کارمندای دولتی و حکومت محلی ولایت بامیان به رهبری جناب الحاج مولوی عبدالله سرحدی به باورها و عقاید و برنامه‌های مردم بامیان قائل بودند که
که مشخصا در همه مساجد منابر در ایام عاشورا جنابشان همراه تعدادی از مسئولین تشریف بردند و صحبت داشتن، حرف داشتن و هماهنگی با مردم بامیان. آقای وایزی، شما در بامیان بودین از گذشته های دور. به یادداشت های خودت چندین حکومتی در افغانستان آمده و رفته. همین 3 سال پیش ما شاهد سقوط جمهوریت بودیم. به باور شما چی چیز متمایز میسازه امارت اسلامی را با نظام هایی که گذشته؟ چون به گفته آقای والی در حکومت قبلی در دوره جمهوریت بسیار از اختلافات در بامیان وجود داشته. مثلا همین اکنون که ما هم اینجا هستیم در نزدیکی های بودا، گفته میشه اینجا سنی ها زیاد آزار و اذیت می شده، ولی حالا برخی منابع مردم به ما گفتن که این مشکلات حل شده. شما چی میگن؟ ما باور ما همین است که فعلا در بامیان تعصبات مذهبی قومی کاملا شکست شده و هیچ گونه تعصبات قومی و قبیله‌ای و منطقه‌ای ما نداریم. درست است، دقیقاً قبلا این مسائل دامن زده می شد از طرف تعدادی از افراد مشخص و معلوم الحال که ممکن از بیرون های کشور و از خارج کشور مسائل تعصبات قومی، محلی، منطقه‌ای دامن زده می شد و با آمدن امارت اسلامی جلوی این مسائل گرفته شده و فعلا ما تعصبات قومی و منطقه‌ای نداریم. بسیار زیاد تشکر از شما. آقای ثاقب، شما کسی هستین که همکاران ما تلاش داشتن شما باید در این برنامه باشین تا درد دل مردم بامیان را بگوین در کنار مسئولین درجه اول و همطور هم مردم بشنون صدای شما را. اصلی ترین درد مردم بامیان چی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با اجازه شما و مقام ولایت، همه دوستا، مردم بامیان در گذشته ها زخم های زیادی را برداشتن. پیکر ملت و این مردم زخمی است. الحمدلله می 2-3 سال است که نظام امارت اسلامی آمده، برخی از زخم های مردم مرهم شده و امیدوار هستیم که آیندهش هم انشالله می شود. چیزی را که من از یک کتله از مردم بدون ذکر نام یاد کنم، مقام ولایت در این مورد انشالله اینا هم توجه میکنن. چیزی ساخته شده به نام ماستر پلان شهری. بله. که آل اینا تسامح میکنن، حکومت محلی بامیان تسامح میکنن، با مردم گزاره میکنن، ولی در گذشته قطعا برای تطبیق از اون ماستر پلان تلاش میشد که یک کسی خانه ویرانه خودش تخریب میکنه، از سر نو جور میکنه، ممانعت صورت میگرفت که نشوه باید این کار. ساحات سبز و سرخ و نمیفهمم ساحات به عنوان چی و چی معرفی شد و تمامی از این مردم بومی و مردم اصیلی که در این خطه زندگی داشتن و در اینمی مرکز بامیان ملکیت دارن، در ایجا بودن، نیاکانشان بودن، 70 پشتشان در ایجا بودن، تلاش صورت میگرفت که اینمی مردم از امی جایداد و زندگی و وطن و قریه و محل خودشان باید دلسرد شوند. این درد مردم ما داشت و این درد گذشته است. حالا چی؟ حالا رای حل است. فعلا ما گفتم که اصول پلان به جای خود باقی است. چیزی که از شفقت صورت میگیره از طرف حکومت محلی تسامح میشود. اصل بنیاد و ریشه باید تغییر بکنه. چیزی را که مردم میخواه که در ملکیتش، در جایش، در سر زمینش، در اوجا باید هر نوع تصرف بکنه. کمی واضح‌تر صحبت اگر بکنیم بهتر است. غصب شده زمین مردم؟ نه خیر، شما گپ بگیرین. در یک قسمتی کوه شمال در ایجا بودا موقعیت داره. بله. قریجات هستن از بالاتری زیر بودا تا به ششپول. اینی قریجات همگیش به یک نحوی امو پلان ساخته شده بود که اینا امو خانه و کاشانه سابقه خود که تخریب میکنن دوباره از نو ساخته نتانن و برای پخته ساختن و بلند منزل جور کردنش اجازه نداشتن. حال درست از حکومت شفقت میکنه، تسامح صورت میگیره، اما اصل اصول به جای خودش چی است؟ باقی است. تقاضای ما از مقام محترم ولایت ای است که در مرکز موضوع و این درد مردم شریک بکنه. برای تغییر از این اصول و برای تغییر این ماستر پلان باید تصمیم اساسی گرفته شود. و این تغییر اگر عملی شود چی تغییری را در چهره بامیان خواهد آورد؟ قریجات را شما اگر وقت داشتید ببینین، همه میبینن ویرانه است. به تعبیر پشتو کنواله است. اینمی تغییر میآید که این کنواله ها و این ویرانه ها به آبادی تبدیل می شود.
مردم خانه میسازند. مهاجرینی که فعلا در مرکز هستند، در ولایات مختلفی افغانستان هستند، اونا دلگرمی پیدا میکنن بله. که بیاین در اینجا دوباره خانه و کاشانه آبایی خود آباد بکنن و با همون ملکیت و وطن اصلیشان دوباره باقی زندگیشان و عمرشان بگذرانند. آقای ثاقب، میدانیم در 20 سال حضور نیروهای خارجی در افغانستان بامیان از امن‌ترین ولایت‌هایی بود که زبان زد عام و خاص شده بود، اما شما وقتی به بازسازی بامیان نگاه میکنین اصلا آباد نشده. مشکل در اینجا بوده؟ بله، امی اساس مشکل در اینجاست. آباد شدن مثلا بخشای زیادی از بامیان، یعنی بالا آباد شده، دشت ساخان، شهری جدید، تاسیسات دولتی، همه چیز آباد شده، اما قریه های سابقه مردم و از محل سکونت مردم بومی بامیان به حال خود باقی است، مخروب است. تشکر آقای ثاقب. و آقای زکی، شما به عنوان رئیس سطح عامه بامیان چقدر از خدمات صحی به مردم بامیان رضایت دارین؟ چون میدانیم یکی از مهمترین چیزهایی که برای مردم بسیار مهم است و ما میدانیم که در ولایت بامیان ولسوالی های دوردست است، قریجاتی است که حتی موتر رفتن نمیتونه. نگران این موارد هستین؟ سلام عرض ادب خدمت شما و خدمت بینندگان عزیز. با کسب اجازه از حضور والی صاحب مدبر مهربان و دلسوز ولایت بامیان و جناب آقای وایزی و جناب مفتی صاحب و شما را خوش آمدید میگم در ولایت باستانی ولایت بامیان. اول خداوند شکرگزار هستیم و بعدا تشکر میکنیم از رهبری امارات اسلامی و رهبری حکومت محلی ولایت بامیان که فضا و محیط مهیا ساخته برای دکتر، نرس، قابله، انجینیر، معلم تا بتونه در فضای امن و امنیت در ولایت خود کار بکنن و عرضه خدمات در قسمت‌های مختلف انجام بدن. خدا را شکر بعد از فتوحات و پیروزی امارات اسلامی افغانستان در ولایت بامیان شاید یگانه ولایت باشه که برای نیم ساعت هم سکتگی در قسمت عرضه خدمات صحی در ولایت بامیان با وجود نیامده. خوشبختانه ما انکشافات هم در قسمت عرضه خدمات صحی داشتیم. مثلا بعد از پیروزی امارات اسلامی افغانستان در ولایت بامیان ما جاهای ولسوالی ها یا قریجاتی که در اونجا امن نبود، امنیت نبود و در قسمت تعصب شده و تبعیض شده در قسمت عرضه خدمات صحی، ما تونستیم که در اونجا کلینیک ایجاد بکنیم و مردم منطقه از عرضه خدمات صحی بهره ببره. در حدود 5-6 نهادهای ملی و بین المللی در اون وقت بود در زمان جمهوریت، ولی فعلا در زمان امارات اسلامی ما 15 نهاد ملی و بین المللی در ولایت بامیان داریم که در قسمت عرضه خدمات صحی در قسمت‌های مختلف و در عرصه‌های مختلف کار میکنه. خوشبختانه ما در ولایت بامیان یک شفاخانه ولایتی داریم که توسط دفتر آقاخان تطبیق میشه، سالانه 2.5 میلیون دلار مصرف میشه، ولی نظیر این شفاخانه در افغانستان وجود نداره و متاسفانه که یک شفاخانه ولایتی است. 128 ما مرکز صحی در ولایت بامیان داریم. هنوز هم ما مشکلات در ولایت بامیان وجود داریم. ما مشکلات به عنوان مسئولین درجه که صحت عامه در جریان هستیم. مشکلات وجود داره. چی است مشخص مشکلاتی که در ولایت بامیان وجود داره، ما اولی که صبر بودن خود ولایت بامیان است. ولایت بامیان یک ولایت کوهستانی است، یک زمستان طویل مدت داره، نفوس پراگنده داره و طور مثال یک ولسوالی را اگر شما میرین در یک قریجات 20 فامیل زندگی کنه، بعد شما یا با پایده یا با موتر برین 2 ساعت 3 ساعت دیگر شما باید قدم بزنید تا به فامیل‌های دیگه برسین و این مشکلات هست که چالش و مشکلات بر قسمت عرضه خدمات صحی بر ما ایجاد میکنه. ولی ما با رهبری وزارت صحت عامه و با رهبری اداره محلی در تماس هستیم و کوشش کرده هستیم و با نهادهای بین‌المللی صحبت کرده هستیم که حداقل راههای بهتر جستجو بکنیم تا تک تک فرد ولایت بامیان از عرضه خدمات صحی بهره مند شود. ولی شما باید راه حل پیشنهاد بکنین تا اینکه عملی شود. ولی چند درصد مردم بامیان دسترسی داره به خدمات بهداشتی؟ تقریبا ما گفته میتونیم که 85% مردم ولایت بامیان از عرضه خدمات صحی بهره مند هستند. 85%. ولی بعضی قسمت‌هایی که بسیار زیاد دوردست هستند به خاطر سبلو بودن از کوهستانی بودن هستند، این مشکلات هستند که عرضه خدمات صحی را با مشکل مواجه میکنند. تیم‌های سیار نیست؟ ما تیم‌های سیار قبلا بود ولی 4 تیم جدید در ولایت بامیان آمده و اونا فعلا در ولسوالی‌های مختلف در قریجات مختلف عرضه خدمات صحی را انجام میدن. بسیار خوب. در مورد متخصصین که
چقدر متخصص واقعا در بامیان وجود داره، در مورد شفاخانه های معیاری که خدمات بستری داشته باشه در بامیان و ولسوالی های بامیان ما چند تا داریم. در مورد متخصصین زن، دکتران زن، نرس های زن در ولسوالی ها در نقاط دوردست، وضعیت در این موارد چگونه است؟ شفاخانه ولایتی بامیان شفاخانه است که فعلا ما 4 بخش اساسی را در شفاخانه ولایت بامیان داریم. شفاخانه ولایت بامیان یک شفاخانه ولایتی است، شفاخانه حوزه‌ای نیست. در این ما بخش جراحی داریم، داخله داریم، داخله اطفال داریم و بخش نسایی ولادی را داریم. ما پیشنهاد کردیم که بخش‌های گوش و گلو، جراحی اعصاب، بعض گوش و گلو، جراحی اعصاب و دیگر بخش‌ها در ولایت شفاخانه ولایت بامیان باید بیاید و در او زمینه باید شفاخانه حوزه‌ای شود. و خوشبختانه ما 44% کارمندای صحی ما از طبقه اوناس می باشه که در کلینیک های مختلف و در شفاخانه ما یک شفاخانه ولایتی داریم و 3 شفاخانه ولسوالی داریم. یک شفاخانه ولسوالی یک کولنگ است، پنجه است و رس است. ولی ما پیشنهاد ما شخصا به رهبری وزارت صحت عامه بیده که باید ما در 7 ولسوالی که داریم باید تمام شفاخانه ایجاد شود و در اطراف. ولی این یکی از نقاطی است که بسیار مورد انتقاد هم است، چون در یک سمت ولسوالی ورس است، ولسوالی یکاولنگ است، شفاخانه ها وجود داره. در سمتی که مثلا کهمرد است، سیغان است، دره شکاری است، ولسوالی شبر است، این شفاخانه وجود نداشته. تصامیم است در این خوشبختانه در این اواخر یک ماه پیش یک مکتوبی از وزارت صحت عامه آمد که ولسوالی کهمرد کلینیکش سی پلاس می باشه، یعنی جراح داره، نرس داره و انستزیولوژ داره. قرار است که بخیر اونجا کهمرد به شفاخانه سی پلاسش کلینیکش به شفاخانه تبدیل بکنن و منتظری بودجه انکشافی است وزارت صحت عامه. ان شاء الله و به موزودترین فرصت تطبیق میشه. ما هم در تلاش هستیم با حکومت محلی یک جای. بسیار زیاد تشکر. اجازه بدین از اشتراک کننده ها سوالاتشان داشته باشیم. اصلی ترین سوالم سوال مردم است که باید پرسیده شود و اینا حتما سوالشان را مطرح میکنه. کسانی که سوال داره میتونه دستایشان را بالا بکنن. همکاران ما که حتما در اختیارشان قرار میتن. ما محمد سجاد محسنی، معاون شورای علمای ولایت بامیان، خدمت شما عرض کنیم که در قسمت امنیت ما شکایت هم نداریم. امنیت در ولایت بامیان الحمدلله خوبه. برخورد کارمندای دولتی با مردم خوبه. بازسازی چندانی وجود نداره. کار در بامیان وجود نداره و از نظر صحت که شما فرمودین، صحت ما شفاخانه ولایتی داریم. شفاخانه خیلی مجهز، دکترای بسیار خوب، برخوردش بسیار خوب، موفقانه برخورد میکنه مردم. اما متاسفانه قراردادی که بین مؤسسه آقاخان و وزارت صحت عامه قبلا صورت گرفته، 30 سال نمیدونم قرارداد چقدر مطابق اونمو نرم و قراردادی که آقاخان با صحت عامه او وقت کرده خدمات وجود نداره. حتی یک گلی برای مریض داده نمیشه. مریضا از اینجا به اندکترین به مریض بسیار خوب ناچیز میره کابل، از کابل مریض شده نموره پس میه. و سلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالعلی شفق هستم، شاعر، نویسنده و سخنگوی کمیسیون مردمی. ما 3 تا سوال دارم از جناب والی صاحب و همچنان از جناب مفتی صاحب ثاقب و همچنان از جناب دکتر صاحب زکی رئیس صحت عامه. بسیار به نکات خوبی اشاره کردن جناب والی صاحب و اما آنگونه که جناب استاد بابا محسنی اشاره کردن ما هم ادامه گپایشان را تایید میکنم. ما بسیار مشکل بیکاری در بامیان داریم و ما به وضوح میبینیم تحصیل یافته ها در ادارات حکومتی جذب نمیشن. این موضوع را جناب والی صاحب باید پاسخ بگویند. این یک. و دوم از جناب ثاقب صاحب، نظام است، فرقی نمی کند که جمهوریت باشد یا امارت و همیشه حکومت تصمیم گیرنده بوده نه ملت. یک نکته. پس میتونیم حکومت ها را خائن و یا خادم قلمداد بکنیم. سوال ما این است مشخصا از شما، آیا مردم نقش دارد به نظر شما در این که یک تعداد مردم دیگر را اجازه ندادن که خانهشان بسازند و یا نقشه و ماستر پلان از جانب حکومت مرکزی بودند که حتی حکومت محلی بامیان هم در اون قسمت نقش نداشتند؟ این سوال من را شما پاسخ بگویین. و از جناب دکتر صاحب جعفر زکی ریاست مسلکی صحت عامه بامیان، سوال ما است، آیا به کلینیک ها و دواخانه هایی که جیب ملت را به اشکال مختلف خالی میکنن با مریض رفتار ظالمانه میکنن، شما چی تدابیر سنجیدید و چی راه حل بر این مسئله به مردم بامیان پیشکش میکنید؟ تشکر. بسیار تشکر.
دو سوال داشتیم از اشتراک کننده ها. ابتدا میریم به رئیس صحت عامه آقای زکی. سوال داشتن و در مورد دواخانه های شخصی و شفاخانه های شخصی بود. بسیار کلانترین سوال هم است، آیا همکار است بر ریاست صحت عامه یا اینها به عنوان مافیا داره عمل میکنن؟ تشکر از عزیزان که سوال خوب کردن. در قسمت عرضه خدمات سی شفاخانه ولایت بامیان برتان بگویم که شفاخانه ولایت ما سه کاتگوری از خدمات داریم. یکی خدمات ابتدایی است و ثانوی است و ثالثی است. ما فعلا در ولایت بامیان خدمات عرضه خدمات سی ثانوی را داریم، یعنی ما به نام EPHS میگیم و او از خود یک پکیج یا یک بسته مشخص داره که فعلا ما در ولایت بامیان نداریم. درست است که شفاخانه ولایت بامیان با دفتر آقاخان برای مدت طولانی قرارداد شده که آقاخان خود شفاخانه را جور کرده و فعلا عرضه خدمات و سیام انجام میده. ما را قبول میکنم که شفاخانه ولایت بامیان نیاز به متخصصین و به بخشای دیگه داره. ما را میپذیرم که فعلا بسیاری مردم ما از وقت مشکل جراحی اعصاب، جراحی داخلی اعصاب، گوش و گلو، مشکلات گرده داشته باشن، مشکلات قلبی داشته باشن، به ولایت کابل یا به ولایت دیگه میرن. این قبول میکنیم، ولی ما با رهبری وزارت صحت عامه و با حکومت محلی ولایت بامیان در تماس هستیم و همیشه این گزارش میتیم و این درخواست همیشه مکرر انجام دادیم که تا بتونیم بخشای دیگر را که نیاز مردم پورا بکنه در پیشنهاد کردیم و درخواست کردیم و هم رسمی درخواست کردیم. در قسمت سوال در قسمت کلینیکا و دواخانه ها ما ریاست صحت عامه همیشه نظارت و ارزیابی خود از دواخانه و کلینیکا داشته و بعضی اوقات خب مردم هستن، بعضی اوقات اینا میفهمیم گران فروشی میکنن. ما شخصا خودم به عنوان رئیس صحت عامه از طرف دیگر با دواخانه سر میزنم، برشون سفارش میکنیم، ولی مشخصا کدام قیمت خاص یا بر از طریق دفتر از مرکزی بر ما داده نشده که این دوا داره قیمت میشه. ولی دواخانه ما کمپانی های مختلف داریم، هر کس قیمت های خودش هم میگذاره، ولی ما نظارت ارزیابی همیشه داشتیم و همیشه سفارش های خود داشتیم که با مردم رفتار نیک داشته باشه، رفتار خوب داشته باشه و گران فروشی نکنن. بسیار تشکر، سپاسگزار شما. آقای سرحدی، شنیدن صحبت های مردم را، شکایتشان بگویم یا نگرانیشان این بود که تحصیل یافته ها جذب نمیشه در نهادهای دولتی. یک دوم میگن کار نیست، بازسازی نیست، هرچند از امنیت راضی. بسم الله الرحمن الرحیم. امارت اسلامی تقریبا 3 سال میشه. امارت اسلامی از تمام مردم دلسوز و مشفقانه برخورد کتی مردم میکنه. اگر یک خانه ویران شوه در 3 سال خانه هم کس نمیتونه که جور کنه. نو بعضی مشکلات درست است هست، لیکن امارت اسلامی در این مورد سخت متوجه است که تمام نوجوانان جذب شوه، هم در نظامی هم در ملکی یک ترتیب و برابر شود. در این مورد امارت اسلامی پلان داره، هم در پلان است. آقای ولی میتونین آمار بدین که تعداد کارمندان دولتی در بامیان چه تعداد است و با توجه به همین شمار تعدادشان چند فیصدش از خود مردم بامیان است؟ این خب بسیار خوب است او خودش بگویم. در ولایت چقدر کارمندان بود؟ اگر یک دو سه تنکیش شد امو پیش کی بود علیم است. در ولسوالی کی بود، در معارف کی بود، در صحت عامه کی بود، تمام کی پیش بود علیم هست. اگر یک 5 یا 10 اضافه شده لیکن کم نشده. در وقت جمهوریت که کارمندان بود فعلا هم هست. ولی چقدر اولویت داده میشه به افراد تحصیل یافته، کسانی که در رشته خاص تحصیل کرده ولی حالا بیکار است، کسی که متخصص نیست در جای او کار میکنه؟ فعلا که است امو متخصصین که پیش بود به ماموریت خودش مکرر است، همکاری خودش میکنه. از طریقه جلب و جذب به مردم بار امو خط داده میشه، ترتیب امتحان اونجا میبره، باز از او امتحان گرفته میشه. در این مورد متوجه است. بسیار زیاد تشکر از شما. یک بار دیگر خوش آمدید. ما اینجا در ولایت بامیان هستیم. آقای والی، در مورد کارمندان دولتی، که آیا کارمندان دولتی حکومت قبلی هنوز کار میکنن یا نه؟ یک سوال وجود داشت. دومی که در مورد بازسازی، چرا بازسازی نشده در 20 سال جمهوریت در افغانستان در بامیان بازسازی انجام نشده و آیا ماستر پلان شهری وجود داره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در مورد کارمندان پیشینه تمام موجود است.
هم در مقام ولایت هم در کماندانی. پیش که متخصصین مامورین بود با مو مقدار است، از دیگر جای نه کس آورده شده نه کس منفک شده. در نظام که هست نظامی یکاولنگ پنجاب فورس یکاولنگ نمبر 2 تمام مامورین و نظامی از او مردم است، از دیگر جای آورده نشده. در ولسوالی کمر تمام مامورین از کمر دست، هم نظامی هم ملکی. از سیغان شبر غندک تمام مامورین که پیش وجود نداشته فعلا در امارت اسلامی آن مردم بر وظیفه گمارده شده که پیش نبود. یعنی بله. در مورد بازسازی چرا بازسازی نشده؟ بازسازی خو اصل که از مردم ما بسیار غریب است. بعضی وقت بازسازی نمیتونه. در بعضی موارد که ماستر پلان یا چیز وجود داره، او ماستر پلان لله الحمد فعلا موجود است در محاکم. آن ماستر پلان که خلاف شریعت است یا کس که جایدادی اصلی داره قواله شرعی داره به او تسلیم میشه. زمین ها غصب شده بود آقای والی در بله، مرکز بامیان، در قسمت های بازار، در زیر بودا؟ در تمام افغانستان غصب زیاد شده. در بامیان خو بیخی شده، اما کوها کلگی دولتی است لیکن غصب شده. هم زمین شخصی مردم غصب شده یک به دیگر، هم زمین دولتی غصب شده. امارت اسلامی در این مورد بسیار متوجه است که زمین غصب شده پس دور بیته به بیت المال و به آن مردم باید توزیع شود که خانه نداره و جای نداره. یک کمیسیون از سوی امارت اسلامی ایجاد شده به نام کمیسیون استرداد و غصب زمین های دولتی و از افراد اگر بوده باشد. در بامیان چقدر زمین از چنگ غاصبین بیرون کشیده شده؟ آمار اونجا موجود است 50 و چند هزار گرفته شده، دیگه در جریان است. تمام مکمل بررسی یک دفعه شده باز معلوم میشه. 54,000 جریب در مرکز بامیان یا ولسوالی ها؟ مرکز بامیان و ولسوالی ها. بسیار خوب. ماستر پلان شهری گفتین وجود داره در بامیان؟ ماستر پلان خود پیش کی بود با همون نظام فعلا که از امارت اسلامی قانون خود تطبیق میکنه. به خاطر انتقال بازار بامیان یا شهری که در مرکز بامیان وجود داره، پلان های وجود داشت که جایش غصب شده از زمین های شخصی است، باید در جای دیگه انتقال داده شود. در این مورد حرف و حدیث چی است؟ فعلا کدام گپی نیست. بسیار زیاد تشکر آقای وایزی. چقدر مردم خودش را، مردم محلی بامیان، افراد بومی در بامیان خودشان را در حکومت محلی میبینند و تصمیم هایی که گرفته میشه در سطح ولایت چقدر همسو با افکار عامه است واقعا؟ مجددا خدمت شما عرض شود که ما در ادامه سوال قبلی یکی دو نکته را عرض میکنم و بعد در این رابطه میپردازیم. در قسمت سوال قبلی شما که یک مقدار اونجا حرف مان و اویی بود که چقدر حکومت محلی به ارزش‌های دینی و باورهای مردم احترام قائله، ما این نکته را قابل تذکر یادآوری می‌بینیم که در ولایت بامیان مدارس حوزات علمیه کاملا فعال است و هیچ گونه محدودیتی در این قسمت ما نداشتیم. خیلی خوب. و مشخصا حوزات علمیه و مدارسی که اکثرا طلبه های اونا را طبقه اوناس تشکیل میدن، اونا فعلا فعال هستند. در اکثر مدارس فعلا خانم‌ها تا سطح لیسانس درس میخوانند، مدارس دینی که هیچ گونه مشکلی در این قسمت ما نداریم و هیچ گونه محدودیت وجود نداره. و دفاتر مراجع اعزام تقلید فعلا در بامیان 6-7 دفتر فعال است و به مو کارهای فرهنگی و مذهبی و دینی خود ادامه میدهد بدون کدام محدودیت. مناسبت های مذهبی برای مردم بامیان در اکثر مناسبت های مذهبی تجلیل میشه و مقام محترم ولایت، کارمندای دولتی اکثرا در این جلسات هم تشریف میارن بدون کدام محدودیت و هیچ گونه مورد را ما در قسمت مراسم های مذهبی و دینی سراغ نداریم که از طرف حکومت محلی بامیان کدام محدودیت ایجاد شده باشه که این برنامه را شما نگیرین و این برنامه را شما تجلیل نکنید. بسیار تشکر، سپاسگزار شما آقای ثاقب. یک سوال مربوط شما بود. مردم نقش داشت در غصب زمین ها، در جنجال هایی که وجود داشته یا حکومت محلی آن زمان که دوره جمهوریت است؟ و در مورد سوال خود من باید بپرسم که مردم چقدر واقعا خودش را در حکومت محلی بامیان میبینن؟ در مورد سوال برادر ما بگویم که اینا یک سوال داشتن، یک قضاوت. بله. سوالشون درست است. هیچگاهی مردم مقصر بوده نمیتونه. مخصوصا ملت بامیان ملت همدیگر پذیر هستند. همدیگر را میپذیرند، با همدیگر زندگی کردن و میکنند. در این راستا کدام مشکلی نیست. مقصر اصلی حکومت هاست.
ماستر پلانی که ساخته شده بود مقصر در او حکومت است. قضاوت اینا که درست نیست اویی است گفتن که حکومت مرکزی ساخته، حکومت محلی خبر نداشته یا در جریان نبوده. نه، در او زمان حکومت محلی با حکومت مرکزی یک جا طرح داشتن، پلان ساختن و این پلان بالاخره در این شهر تطبیق میشد. امیدوار هستیم که مقام محترم ولایت تلاش بکنن در این مورد حق مردم به خودشان داده شود. ما به شما یک نمونه میگم. بله. 2 هفته پیش یک قریه را ملایان میگه شما آمدین در این مسیر را مسجد جامع دارن، چند کیلومتر راه از مرکز بامیان هم از این مرکز شهر فاصله دارن. بله. اونا اوجا در باغ شخصی خودشان یک ماشین برده بودن، اسکواتور زمین حفر میکندن تا کو جور میکردن. از کجایی رفتن حوزه و پلیس اونا را ممانعت کردن که شما کارتان بند کنین. زمین شخصی است، خلاف اصول است. چطور است ساحه بازسازی باید نشه و هیچ ساخت و ساز ممنوع است. اونا تماس گرفتن که چطور کنیم. باز ما براشون گفتم که شما مراجعه کنین، جناب والی صاحب و دیگرها رو ببینین، شاروالی مراجعه کنین، شما را شفقت میکنه. اگر چی اصول هم بوده باشه حال براتون اجازه داده میشه. که به همون شکل اونا آمدن، امی اجازه را گرفتن، شفقت سرشان شد. ولی خواست مردمی است که همچنین اصلی باید موجود نباشه، همچنین یک چیزی باید نبوده باشه که به او یک کسی در ملکیت خودش برش محدودیت شود که این کارو بکو. میتونی که زراعت بکنی، میتونی باغ جور کنی، نمیتونی ساخت و ساز بکنی، خانه بسازی یا تعمیر بسازی یا تاکو بسازی. اینی مسئله را ما میخوایم جدا که حکومت باید در تلاش بکنه، مقام محترم ولایت تلاش بکنه، همین حق مردم برش داده شود. خیلی خوب. این مشکل تنها در از مرکز ولایت بامیان است، ولی ما باید توجه به نقاط دوردست بامیان هم داشته باشیم. در مورد بازسازی ها حتما میپرسم، اما چقدر مردم بومی، کسانی که در گذشته ها در نقاط دوردست بامیان زندگی میکردن، در حکومت خودشان را نمیدیدن، حالا میبینن یا نه؟ بله، مردم بامیان در حکومت هستن، نقش دارن، میبینن خودشان در حکومت. بخشهایش بیشتر ایرا ما باید واقع بینانه بگوییم. در جمهوریت اگر از ولسوالی های جنوب و غرب بامیان بیشتر در حکومت حضور داشتن، از ولسوالی های اهل سنت و تسنن عالی فعلا بیشتر حضور دارن، این یک واقعیت است. و امی حکومت ها و این مسائل و این نظام ها که می تغییر و تبدیل به ملت ها و به مردم و به اقوام چانس داده می شود، گاهی به یک طرف گاهی به طرف دیگه. اما از لحاظ بازسازی و این مسائل، مسئله ای تو بود که در دوره جمهوریت هر چقدر که بودجه انکشافی برای بازسازی آماده می شد، او متوازن نبود در کل افغانستان. هر کی در پارلمان وکیل می داشت و وکیل قوی می داشت، زورمند می بود و او می تونست در حکومت مرکزی حق بگیره. اونا می تونستن برای خودشان در محلات خودشان، در وطنشان، در جاهای خودشان اونا یا سرک بسازن یا چیزی جور کنن، بودجه بگیرن. اونایی که نداشتن، کسی که صدا نداشتن در اوجا، اونا نمی تونستن. در ولسوالی هایی که اهل تسنن بود باش میکنه، آقای زکی اشاره داشتن، گفتن شفاخانه که قابلیت بستری را داشته باشه وجود ندارنده، که فکر کنم در ولسوالی که احمد وجود داره. دلیلش همین بوده؟ بله، دلیلش قطعا همین بود که در او زمان نداشتن. امی مردم شمال بامیان اینا کسایی نداشتن، در پارلمان هم کسی نداشتن، در حکومت هم کسی نداشتن، صدایشان هم رسانده نمیشد و او قسم روش در حکومت نبود که انکشاف متوازن می بود. بودجه برای هر گوشه افغانستان برای هر کسی می رسید. نه کسی دستش در جای می رسید برای خود می گرفت، نمی رسید. نه. ولی حالا اگر او زمان متوازن نبوده، مثلا در ولسوالی هایی که اهل تشیع بود باش داشتن، اونجا بیشتر توجه شده، در ولسوالی هایی که اهل تسنن بودن نه. حالا برعکس شده یا دو تا مسئله رو ما باید واضح عرض بکنم. این مسئله هیچ گاهی منطقی ما نیست که بگوییم در تمام ولسوالی های اهل تشیع شده. نه، کدام ولسوالی که کسی داشته، ولسوالی ورث است که هیچ چیزی در اوجا ساخته نشده، در دوره جمهوریت هم ساخته نشده. بعضی جاهای دیگه ممکن که هیچ چیزی ساخته نشده باشه. این یک مسئله. و مسئله دوم که حالا فعلا ما میگیم این انکشاف متوازن است یا نه، حالی حکومت هم میدونین که بودجه انکشافیش بسیار کم است. حکومت بودجه قوی نداره برای بازسازی افغانستان، پلانای بسیار وسیع و گسترده نداره. چرا حکومت تا هنوز اوجا بودجه در بانک جهانی است یا در آمریکاست، کجاست اونجا کنگل شده، اونجا مسدود از بودجه افغانستان و این طرف کمک‌های خارجی و بین المللی وجود نداره. حالا چیزی که میشه از طریق مؤسسات خارجی
و اینجا ریاست های سکتوری هم رای از اونها هماهنگی داره. این بدون شکی به شکل عادلانه در تمام ولسوالی ها در کل جاها یگان پروژه های خرد و کوچکی که ساخته میشه در کل جا میشه. از این مردم راضی هستند. بسیار زیاد تشکر از شما. زکی در مورد کمک نهادهای بین المللی و مؤسساتی که در بخش صحی فعالیت میکنه چقدر در بامیان برای شما یک کمک است و از طرف دیگه ما میخوایم به مسائل بسیار جزئی بیاییم چون در بامیان از کابل فاصلش یک مقدار بیشتر است. وقتی اگر یک شخص یک تکلیف قلبی برش پیش بیاید در بامیان قابل تداوی است؟ تشکر از سوال خیلی خوب شما. اول باید بگویم که در ولایت بامیان ما داخلی عمومی داریم در شفاخانه. یعنی خدمات اساسی که تا مریض استیبل شود ثابت شود ما در ولایت بامیان انجام میدیم. ولی تشخیصات پیشرفته که مسئله ایکوکاردیوگرافی میشه، آنژیوگرافی میشه، مسائل دیگه او تقاضای خود مریض و پایوازش میبشه که او در کابل انتقال بده. چون ما تشخیصات پیشرفته را ما شفاخانه ثالثی نداریم. اونا تقاضای خود پایوازشون میبشه که باید در چی ببرن او را در کابل انتقال بدن. خیلی خوب. در مورد کمک نهادهای بین المللی باید یک چیز یادآور شد که فعلا تمام پروژه هایی که از نهادهای بین المللی تحت نام پروژه ایمرجنسی میه یا عاجل میه، ولی پروژه ایمرجنسی که یک پروژه هایی هستند که صرف بر مریض میخواین که مریض یک نفرم یک ماه یک متل داره میگه ما قدر او بتش که زنده باشه. ما فعلا اون پروژه نهادهای بین المللی که برای ما برای بخش صحت کمک میکنه پروژه تحت نام ایمرجنسی است. با اون شکلی که باید ظرفیت سازی برای دکترای ما باشه، باید ساخت و ساز باشه. ما یک مثال بسیار ساده بتیم. ما در کهمرد ما در یک کلینیک ما دو میخزرین در حدود 300 مریض در یک روز داره و او را ما پیشنهاد کردیم و انکشاف دادیم به BC پلاس، یعنی یک قدم او را انکشاف دادیم، ولی اون را از تقاضا کردیم از نهادهای بین المللی، از دفتر محترم یونیسف که بر از او یک دکتر یک لابرانت و بر از او ساختمان بسازه. اولی امور دفتر محترم یونیسف نهادهای بین المللی بونمو پول نمیته، میگه پولی را که ما فعلا میتیم پول ایمرجنسی است و ما بانک جهانی میگیریم و شما هم ندارین بودجه. ما هم بودجه نداریم که کار بکنیم. ولی متاسفانه یک مشکل بسیار بزرگ دیگه که ایجاد آمده، نهادهای بین المللی هم بعضی کمک ها را کمتر کرده. ما سابق مثلا در یک کلینیک ما 240 قلم دوا داشتیم، یعنی اول از 240 قلم به 140 قلم دوا داشته. ولی ما از تریبیون شما و از رسانه شما از نهادهای ملی و نهادهای بین المللی تقاضا میکنم که صحت باید تقویه بکنن و صحت باید همکاری بکنن. صحت یک بخش سیاسی نیست، مردم عام از طفل از جوان از پیر است و خانم حامل است، یک طفل مریض است. از تریبیون شما میخواهیم که تقاضا بکنم از نهادهای بین المللی که در قسمت صحت کمک بکنن تا از تحت نام ایمرجنسی برای دیگه 3 سال از حکومت امارات اسلامی شد از تحت نام ایمرجنسی بشه در قسمت با ساخت ساز و ارتقای ظرفیت دکترای ما کار و یک نگرانی جدی دیگری هم که وجود داره. مثلا اگر شما منطقه دواب مخزرین ببینید مسیر راه کاملا خامه است، خامه ای که بسیار هم وضعیتش خراب. اگر مریض بخواد به بامیان بیاد یا بره به کابل حداقل 2-3 ساعت را در این مسیر طی بکنه. سرکو هم مشکل داره که حتما از جناب والی صاحب من میپرسیم. اجازه بدین از اشتراک کننده ها هم سوال داشته باشیم. کسانی که سوال داره دستایشان را بلند بکنن. شما بفرمایید. سید محمد هاشمی هستم، استاد انستیتوت زراعت و وترنری بامیان. ما از جناب مفتی صاحب یک سوال داشتیم که اینا میگفت ماستر پلان در بامیان وجود داره و خب آل شفقت میشه که هر کس در سرزمین خود خانه بسازه، یک تعمیر بسازه. روی از لحاظ ما سوال ما این است که آیا ما باورمند به شهرسازی و شهروالی باشیم یا نه؟ اگر باورمند به شهروالی و شهرسازی باشیم، خب شهروالی و شهرسازی باید ماستر پلان شهرک یا شهر باید بسازه و با سازی مطابق نقشه و شهر باید ساخته شود. اینطور بنظمی اگر هر کس در زمین خود یک چیزی بسازه، خب نماد شهر خود خراب کرد. روی از لحاظ سوال از ما این بود که ما اگر باورمند باشیم، خب باید هم اجازه داده نشود. بله. سوال اینجا بود که باورمند باشیم یا نباشیم. یک سوال دیگه هم از جناب دکتر صاحبی بود که خب ما 3 سال گفته خودشان که در حالت ایمرجنسی قرار داریم. حال دیگه جایا به هر صورت خود مرکز بامیان در بخش صحت خیلی مشکل داره. یک دانه شفاخانه ولایتی است، پاسخگوی این همان نفوس مرکز بامیان نداره. بله. و از طرف دیگه خب بسیار مریضای عادی در کابل انتقال داده میشه، پاسخگو نیست به نظر از ما. تشکر شما. بسیار زیاد تشکر.
بفرمایید شما. بسم الله الرحمن الرحیم. با کسب اجازه از مقام محترم ولایت، حاضرین در مجلس، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما یک پیشنهاد و یک خواهش دارم از همه حضاری که در مجلس است. سوالی که میکنیم مبنایش باز مبنای دینی داشته باشه. برادر ما بیشتر عرض کرد که حکومت ها فرق نمیکنه که جمهوریت باشه امارت باشه. مشخص سوال خودتان بپرسید. همین سوال میکنم برادر. اینجا فرق است. جمهوریت تعریفش مشخص است، حکومت مردم توسط مردم برای مردم. ولی نظام اسلامی میگه حکومت اسلامی، قانون اسلامی، تطبیقش توسط نظام اسلامی. سوال ما ای است که در بامیان کسی که میگن امنیت بود در 20 سال، من من حیث یک بامیانی اصیل که در اینجا تولد شدیم، 5 ساله بودیم مهاجر شدیم، من میگم در 20 سال امنیت بود، ولی برای یک قشر خاص، به یک سردمدارای خاص. در کجا نبود؟ نرزمه که بلند منزل جور میکردن، تجارت میکردن، کار سیاسی میکردن. برای عام مردم بامیان که سنیش است یا شیعیش است امنیت قطعا وجود نداشت. مثالش مولوی به صراحت گفت یک قشر اگر بلند منزل چه خانه جور میکرد به خاطر زندگی کردن، که زندگی کردن ساختن یک سربنا حق طبیعیش است. برازو میگفت سایه سرخ است برادر، سایه سبز است. ولی ده 100 متریش که 10 منزل جور میکرد، او باز نه سایه سرخ بود نه سایه سبز بود. آیا این امنیت است؟ کسی که امنیت ساختن یک کلبه برش نباشه، اجازه نباشه، او رو شما چه قسم امنیت میگین؟ بسیار تشکر. بفرمایید. شما بفرمایید. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، فردین ملک هستم، یک تن از باشندگان مرکز ولایت بامیان. اول میخوایم روی امو لوحه‌ای که پشت شما نصب است بگویم صدای مردم. صدای مردم باید یک آزادی داشته باشه که همیشه از گلوی آزاد باید گفته شود. امروز کسی که میخواد در اینجا میگه در ولایت بامیان کار نیست یا هر کسی به اساس لیاقت و وظیفه در نهادها گرفته نمیشه، یعنی حکومت همه قدر آزادی را ایجاد کرده که مردم میتونه صدایش بلند بکنه و بگویه. یک نوید است و یک خبر خوش است. یک موضوع صدای مردم حالام داریم، صدای مردم در جمهوریت هم داشتیم. هیچ کسی شاهد از این نیست و هیچ کسی ایره در طول تاریخ ندیده بود که بیاین بگوین که منطقه خاصی غصب شده. اما شکر الحمدلله امروز ما میگیم منطقه خاصی اجازه داده نمیشد که کار شود به خاطر بعض تعصبات قومی و لسانی و مذهبی. شما بگوین. حال برتان واضح میسازم. بامیان 7 یا 8 واحد اداری داره. در طول تاریخ با او اندازه که مردم فکر میکنن مشکلات قومی و مذهبی نبود، اما یک حلقه خاصی در بامیان تفرقه ایجاد میکرد تا که منفعت ببره، سود ببره. در گذشته هم والی از بامیان نبود، حالا مولای عبدالله سرحدی هم از بامیان نیست، اما نوع حرکت کارکرد اینا فرق میکنه. اینا آمدن تعصبات قومی و مذهبی را ریشه‌کن کردن، یک وحدت و اتحاد میان مردم ایجاد کرده که این نمیاله. هیچ کسی نمیگه که پشتون، تاجک، هزاره، ازبک، سعید، اما در گذشته ها به اساس اینمی دیدگاه ها اجازه داده نمیشد. حالا شما میتونید خوب به دقت نگاه کنید. در دوره جمهوریت ساخت و ساز شما که میگین نشده، برین یک دفعه طرف سرک که طرف فولادی میره، این طرف سرک هم سعی کنین، یک بلند منزل است و او بغل سرک هم سعی کنین. اگر اجازه داده میشد باید در او هم اجازه داده میشد تا که او هم باشنده بامیان بود، او هم خانه میساخت. و اگر اجازه داده میشد، اگر سایه مسئله یونسکو، مسئله قناعت خارجی خانه بود، سایه سرخی که زیر بوداست که بسا شهر که مردم مربوط اهل تسنن و مربوط تاجیکا میشه باید اجازه داده میشد. اما ما دقیق خبر دارم در نشستی که در ژاپن شد که محترم طاهر زهیر که والی بامیان بود، در اون وقت همراه وزیر اطلاعات فرهنگ و معین وزارت اطلاعات فرهنگ در جلسه حضور داشتن که چون که بیشترین پول یونسکو از طرف ژاپن پرداخت میشد، در نشستی که باید مسئله سایه سبز سرخ بامیان مشخص شود، یگانه پیشنهاد والی بامیان غصب منطقه شهر بامیان بوده، شهر کنه بامیان. اما یگانه کسی که مخالفت کرده وزیر اطلاعات فرهنگ بوده که نه غصب نشود، یک راه اصولی دیگه پیدا شود. حالا ما تا جایی که خبر داریم حکومت محلی و حکومت امارت اسلامی دیدگاهش است که ساحه و زمین مردم باید غصب نشود، یک راه منطقی و اصولی به خاطر بازسازی و بهبود و آبادی ولایت بامیان پیدا شود. ما یک خواهش دارم از همگی که در طول تاریخ مردم بامیان هیچ نوع مشکل نداشته، چی سعیدش بوده، چی هزاره، چی تاجک، چی پشتون، از لحاظ مذهبی و قومی مشکل نداشته. حالا ما شما مشکل نداریم، هیچ کسی در بامیان مشکل نداره. هیچ وقت آله دست بیگانه ها، آله دست کسایی که منفعت شخصی دارن قرار نگیریم. بسیار زیاد تشکر از شما. ولی صاحب در مورد اینکه چقدر بامیان بودجه انکشافی داره،
سوال مطرح است و که آیا انکشاف متوازن میشه در بامیان؟ لله الحمد بودجه انکشافی که از وزارت میآید به هر سکتور، از طرف مؤسسات میآید مثلا به اقتصاد، از طرف اقتصاد به تمام سکتورات تقسیم میشه، معارف و صحت و انکشاف دهات است. بله. فعلا که کدام انکشاف دهات بودجه داره، پروژه داره، تمام ولسوالی در زیر نظر گرفته شده، از ورس تا کمرد در تمام ولسوالی هر چی که در کی بود بابون کم تقسیم کردیم. بله. یعنی بسته شده، هیچ نوع مشکل نداره لیله الحمد. یکی از چیزهایی که خیلی مهم است برای مردم بامیان بحث بازسازی است، مخصوصا در جاده سازی ها. مثلا یک منطقه را رئیس صحت عامه میگه به نام دواب مخزنین که از مرکز بامیان تقریبا 2.5 تا 3 ساعت راه داره، راهش کاملا خراب است و یک از راههای مواصلاتی بسیار بزرگ سرک دره شکاری است، راهی که بدیل سالنگا هم گفته میشه کارش از چندین سال پیش شروع شده بود. چرا شروع نمیشه؟ بودجه نیست، شرکت قراردادی نمیخواد ادامه بده؟ و گفت شما بسیار بجای است. ما 3 دانه پروژه در بانک جهانی داریم. یک سړک در یوسف است، بله. یک سړک شکاری است، یک برق است. موضوع برق پایا کل رسیده در بامیان 70% کار شده، لیکن 30% مانده. در شکاری خوب مکمل نشده. این تمام پیشنهادات مکتوبه رسیده در وزارت مالیه. تقریبا یک 6 ماه یا 7 ماه پیش نماینده بانک جهانی گفته بود که ما میاییم امو پروژه نیمکاره پورا میکنیم. نو در این مورد متوجه است اگر امو بودجه بیه کار شود. دویم برای خاطری که مردم آسوده شود تمام پلان و ترتیب گرفته شده 65 کیلومتر که چی قدر بودجه مصرف میشه 7 کیلو یعنی 7 متر سړک هموار شود، ریک شود و تمام پیشنهادات رفته پیش وزارت رئیس الوزراء که از طرف شد. بسیار خوب. پس از آمدن امارت اسلامی یک از توجه‌هایی که زیاد از سوی حکومت سرپرست وجود داشت در مورد بازسازی جاده ها بود. مثلا شما در کابل برین جاده های زیاد آباد شده، گفتن راه های زیاد را آباد میسازیم. سرک دره شکاری یکی از مهمترین جاده های است. وقتی شما سالنگ را دیدین بسته شد، یکی از راه های بدیل همین سرک بود. گذشته از این مسیر در بامیان در 3 سال نزدیک به 3 سال حکومت سرپرست آیا 1 کیلومتر سرک پخته شده؟ بله، از شیبر که سړک خراب شده بود تا شش پل جور شد، ترمیم شد، پخته بود. بله پخته بود، ترمیم شد. از بامیان تا یکاولنگ که خراب شده بود ترمیم شد، سړک پخته. اما دیگه سړک هر وقت ترمیم میشه. در مورد سرک دره شکاری میگن که شرکت قراردادی به گونه‌ای هم ساخته. قبلا اگر خامه هم بود یک مقدار بهتر بود، ولی حالا چون کندنکاری زیاد شده راه کاملا صعب العبور شده. یعنی علی اگر امارت اسلامی سر از کار بکنه خب اونجا هم بودجه اونجا بند است، دیگه شرکت رو نمیگیره. بله، به این خاطر معطل است. بسیار خوب. در بامیان تنها ولایتی است که مردمش در مغاره ها میشینه. آقای والی، هنوز هم هستن مردم در مغاره ها زندگی میکنن؟ و تمام چی تشکیل داده بودیم از ریاست تمام بررسی شده. 144 خانه که افتتاح هم شد، شارک هم تعیین کردیم، تمام کارایش خلاص شده. علی رفته پیش امیرالمؤمنین حفظه الله، صرف از اون طرف که خلاص شوه 144 خانه برای از اون مردم جور میشه بدون تبعیض و تفریق. هر کس که در مغاره واقع بود دیگه خانه نداشت، نه در ولسوالی نه در مرکز، به او انشاءالله داده میشه. و این شهرک اگر آباد شود دیگر کسی در مغاره ها نخواهد ماند؟ نیست. یعنی نزدیک به 140 تا 150 خانواده در مغاره ها زندگی میکنند. تنها در کنار بودا. بله، اما تمام اطراف مغاره که میگن. بسیار تشکر از شما آقای وایزی. حکومت محلی به خاطر رضایت مردم، رضایت هرچی بیشتر مردم و کوتاه شدن فاصله میان مردم و حکومت چه کار باید بکنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در این قسمت یک وقت یک صحبت مفصل هم داشتم. یک برنامه اجتماعی بود در همین مرکز بامیان در قسمت همین اسباب و عواملی که
فاصله ها را بین حکومت و مردم نزدیک می‌سازم. یک صحبت مفصل اونجا داشتم، اما از اونها میگذریم. حالا آنن نکات را من در این قسمت یادآور میشم. اولین چیزی که ایجادی تقریبا بگیم صمیمیت یا روابط نیک میشه و فاصله ها بین حکومت و مردم را کم میسازه، جذب نخبگان و جوانان و تحصیل کردگان و متخصصینی که فارغ میشه از فهمتونا از دانشگاه ها در حکومت محلی بامیان. که ما درست است که تعدادی مردم در حکومت محلی هست و از خود مردم در حکومت محلی است، اما این را باز هم پیشنهاد میکنیم که بیشتر از خود مردم جذب شود، چون در ولایت بامیان ما متخصص داریم، دکتر داریم، لیسانس داریم، مولوی و ملا کلا ماشاءالله داریم و اکثر کارمندای دولتی باید از خود مردم بامیان انتخاب شود که مقام محترم ولایت همین موضوع را متوجه باشه و بشنوه. یکی دوم مسئله ایجاد شغل، مشکلی که همه مردم فعلا سر و صدا میکنه و از دوستای از مردم هم شنیدین که مسئله کار کم هست در ولایت بامیان. این برمیگرده به مقام محترم ولایت و حکومت محلی ولایت بامیان. ظرفیت وجود داره در بامیان که وجود باید پروژه ها جذب شود، مثلا سرمایه‌دارا و کمک کنندگان جذب شود تا پروژه ها ایجاد شود. وقتی پروژه ایجاد شد شغل ایجاد میشه، کار ایجاد میشه برای مردم و این خود فاصله بین حکومت و مردم را کم میسازه. و همینطور وقفه میگیریم، دوباره به شما برمیگردیم. رفت و برگشت کوتاه. در ولایت بامیان هستیم، ولایت مرکزی که اینجا مردمانش برای بلند کردن صدای خود در کنار مسئولان هستند. از بازسازی و از ایجاد شغل مشنویم. آقای وایزی، در موردی که باید جای شغل ایجاد شود تا مردم هم از داستان بیکاری خلاصی پیدا بکنه، ظرفیت در ولایت بامیان وجود داره که مثلا اونجا شغل ایجاد شود؟ بله، در ولایت بامیان از جمله ولایت هایی است که ظرفیت بسیار کلان دارست. ما با طور نمونه این موضوعیات میکنم. مثلا از جمله جذب توریست، ولایت بامیان یک ولایت توریستی است و پارک ملی بندی امیر دارد، مغاره ها دارد، جاهای دیدنی دارد، شهر ضحاک و شهر غلغله دارد. این موضوعات از جمله تقریبا میتونیم بگیم سرمایه های ملی ولایت بامیان و کل کشور و میتونه مثلا حکومت محلی بامیان و حکومت مرکزی افغانستان توریست جذب کنه و خیلی از کشورهای امروز از مسئله توریست بسیار رسید است به مراحل بالایی و میشه که ولایت بامیان هم از این نظر و از این ناحیه به یک مرحله برسد. و همینطور آبهای بسیار خوبی ولایت بامیان داره، میشه که سد بسازد و سدها ساخته شد در دره‌های ولایت بامیان، پارک های زیبا ساخته شد در ولایت بامیان. این ظرفیت کلانی در ولایت چگونه باید جلب کرد سرمایه گذاران را در این بخش؟ او برمیگردد به توانمندی حکومت محلی ولایت بامیان و حکومت مرکزی. ولی شما چه پیشنهادتان چی است؟ آیا فکر میکنین که بازرگانان علاقمند باشه برای سرمایه گذاری در بامیان؟ بله، ما این را مطمئن هستیم که بازرگانانی که در دنیا وجود داره و در خود افغانستان هست، همهشان علاقه ای را داره که در ولایت بامیان بتونن کار بکنه و سرمایه گذاری بکنه و خاص ما و پیشنهاد ما هم به مسئولین محترم حکومتی هم همی هست که سرمایه گذاران و بازرگانان را تشویق بکنه که بیاین در ولایت بامیان سرمایه گذاری. بسیار تشکر، سپاسگزارم. آقای ساق، باور دارین به ماستر پلان شهری؟ سوال برادر ما را شنیدم. بله. بعضی از ارزش ها چیزایی است که آدم به او باور داره بدون قید و شرط. درست. وحی الهی، کتاب آسمانی، دین الهی و چیزی است که آدم بدون قید و شرط به او باور داره. اما چیزی که ساخته دست بشر است، ممکن امو بشری که او را ساخته عادلانه نساخته باشه. آدم میتونه که او را قابل نقد بدونه و ردش کنه و قبول نکنه. خیلی خوب. و در مورد بازسازی شما هم بگوین آقای ثاقب، در مورد جذب سرمایه گذاران در بامیان و اینکه ایجاد شغل شود، چه ظرفیت هایی وجود داره یا نهفته است در سرزمین بامیان که باید جلب شود سرمایه گذاران؟ بامیان معادن داره، سکتور معدن، وزارت معدن با چینایی‌ها از قبل هم در جمهوریت هم قرارداد بوده و فعلا هم مذاکره جریان داره. او هم یک زمینه است به مردم بامیان شغل ایجاد میشه اگر کار در اینجا آغاز شود. سرک دره شکاری هم تا قسمتی که مربوط بامیان است اگر او کار شود ساخته میشه. زریعه همون مردمی که میایند در معادن کار میکنن ساخته میشه و بخش توریست برادرها گفتن این هم یک بخش است و بمیشه و
بامیان ولایت باستانی و تاریخی و تفریحی است. از سراسر افغانستان مردم در اینجا میآیند. اگرچه تلاش ها صورت گرفت که تصویر بامیان را از لحاظ امنیتی به یک نحو دیگه نشان بده، مردم را از آمدن در بامیان دل سرد بسازه یا منصرف بسازه، انشالله حزم ملت و مردم بامیان و حکومت محلی بامیان همین قسم است که توجه به این مسائل بیشتر شود و مردم هم در اینجا خوبتر استقبال شود نسبت به اینکه دشمنان. سپاسگزار شما. آقای زکی، یک از اشتراک کننده ها میگه شفاخانه ولایتی بامیان ظرفیتی را نداره که مردم مرکز بامیان را مداوا بکنه، چی برسه به مردمی که در قریه ها و قصبات و دهات زندگی میکنن. پلان دارین؟ تشکر. تشویش این نه تنها تشویش مردم ولایت بامیان است، بلکه تشویش ریاست صحت عامه و حکومت محلی هم است. ما به عنوان رئیس صحت عامه همیشه این مشکلات و چالش ها را به رهبری وزارت صحت عامه شریک ساختیم. حتی با حکومت محلی جناب حاجی ولی صاحب موضوع را شریک ساختیم و خود حاجی ولی صاحب همیشه این موضوع را با رهبری وزارت صحت عامه از طریق مکتوب، از طریق تلفنی با آنها صحبت کرده و این نیاز مبرم است. این تشویش مردم ولایت بامیان است، ما این را درک میکنم. ولی خبر خوش است ان شاء الله که تفاهم نامه شفاخانه که جدید از طریق دولت جمهوری اسلامی ایران جور شده بین حکومت امارات اسلامی و جمهوری اسلامی ایران جریان داره. اگر بخری تفاهم نامه امضا شود، یعنی شفاخانه ولایت بامیان بمانیم، تمام ولایت شاید در ولایت بامیان به خاطر تداوی بیاید، چون امراض را که در هیچ ولایت تداوی نمیشه، مثلا سوراخ قلب، ما شاید دپارتمنت سوراخ قلب در ولایت بامیان در شفاخانه داشته باشیم و امیدوار هستیم که خیلی تفاهم نامه زودتر امضا شود و ما بتونیم خدمات آغاز بکنیم. بسیار خوب. در مورد ظرفیت سازی در بخش صحی، در بخش متخصصین در بامیان وجود داره؟ اگر دارد در کدام سطح هست و آیا برای زنان ظرفیت سازی میشه برای در بخش بهداشت؟ بله، حکومت امارات اسلامی همیشه در قسمت صحت توجه زیاد داشته و خصوصا در قسمت طبقه اوناس. ما همیشه طبقه اوناس ارتقای ظرفیت داشتیم، از مرکز دعوت کردن، نهادهای بین‌المللی همیشه دعوت کردن و صحت بامیان توسط دفتر محترم آقاخان اکشس تطبیق میشه صحتش و همیشه خود دفتر آقاخان هم ارتقای ظرفیت در قدم اول قرار دادن. بسیار زیاد تشکر. این صدای مردم است، صدای مردم ولایت بامیان. از گوشه گوشه این ولایت باستانی اینجا اشتراک کننده ها هستند. از در کنار مسئولان از بزرگان متنفذین هم در پنل با ما هستند. صحبت شده تا اینجا، همچنان ادامه داره برنامه. باز هم میریم به سمت اشتراک کننده ها و پرسش از اشتراک کننده ها را میگیریم. شما بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. باقر فاضلی هستم، ماستر باستانشناسی. من از ولی صاحب سوال دارم در رابطه با مسئله ماستر پلان فرهنگی. وقتی از که ما در بامیان هم ماستر پلان شهری رو داریم و هم ماستر پلان فرهنگی را، که چیزی که متاسفانه تا هنوز مهمانا در مورد از اون مسئله صحبت نداشتن، ماستر پلان فرهنگی بود. بخاطر از که ولایت بامیان از جمله ولایت‌های هستش که هم ماستر پلان شهری داریم و هم ماستر پلان فرهنگی. جناب ساقی اشاره داشتن که ولایت بامیان از جمله ولایت‌های هستش که توریستا چه از داخل چه از خارج زیاد میاد و این باعث خرسندی ما مردم بامیان هستش که پذیرای توریستای زیادی هستیم. من از جناب والی صاحب یک سوال دارم و سوال می هستش که آیا مقام ولایت کدام برنامه یا پلان خاص در مورد توسعه ماستر پلان فرهنگی داره یا نداره؟ یک بخش و یک بخش دیگه هم در رابطه با توسعه صنعت توریسم هستش. ولایت بامیان کل دیگه با بودای بامیان و 7 ساحه‌ای که ثبت یونسکو شده میشناسه، این خودش نشان دهنده اهمیت بامیان هستش. من سوال دومی هستش که آیا در بامیان به عنوان یک شهر توریستی که توریستای داخلی و خارجی زیادی میاد، نهادی وجود داره که بتونه به شکل تخصصی برای توریستا معلومات بده که واقعا قدامت و اصالت مثلا یک سایت یا سایه باستانی را به شکل تخصصی بفهمن که چه رقم هستش؟ تشکر از شما، سپاسگزارم. بفرمایید شما. بسم الله الرحمن الرحیم. محمد جان ابراهیمی هستم، یکی از جوانان مرکزی بامیان. سوال من متوجه جناب رئیس صحت عامه و آقای سرحدی میشه که فردی در جوال بامیان هست.
مدت بیشتر از 7 سال میشه که یک شفاخانه توسط کشور جمهوری اسلامی ایران، کشور همسایه ما، در بامیان ساخته شده و شکل ظاهرش معیاری هست و مردم بامیان انتظار از داره که چه وقت عرضه خدمات خود شروع میکنن. پیشتر جناب رئیس اشاره کرد که تفاهم نامه در این مدت 7 سال تفاهم نامه تا هنوز انجام نشده و انتظار مردم چه وقت به پایان میرسه و عرضه خدمات این شفاخانه چه وقت شروع میشن. خیلی خوب. از آقای والی هم این سوالتان مطرح آقای والی هم است؟ بله، مطرح شده و هم از آقای زکی. بسیار زیاد تشکر. یک سوال دیگه هم میگیریم. بفرمایید شما. سلام و عرض احترام خدمت شما میهمانانی که از مرکز کابل در اینجا حضور پیدا کردین و همچنین میهمانان عزیز، فالسوی محترم و جمع حاضرین در تالار. اسم است نور آقا رحمانی، تخلص میکنم و فارغ التحصیل از رشته انجینری استخراج معادن. سوال ما متوجه جناب والس بزرگوار میشه و ضمن سوال تشکری بزرگ بکنیم که در بخش امنیت واقعا در بامیان خیلی کار کردن و سپاسگزاری میکنم از ایشان. و در قسمت سوال، آیا کارمندانی که شما استخدام میکنید در رقابت آزاد سپرده میشه یا که به شکل حکمی؟ اگر در رقابت آزاد هست، امروزه ما نه تنها در بامیان، در جاهای مختلف میبینیم که یک انجینیر میره در بخش ارگان‌های دیگه کار میکند. اگر ما بخوایم ترقی و پیشرفت بکنیم، باید کار را به اهل کار بسپاریم. و همچنین یک پیشنهاد خیلی کوتاه، اگر صدای ما از این قسمت به وزارت معادن و پترولیوم که خودم فارغ التحصیل از رشته انجینری استخراج معادن هستیم، که امروز ما خیلی جوانان داریم که از رشته انجینری استخراج معادن فارغ شدن، اما معادن زیر خاک مانده و ما هم سردرگم از این طرف و اون طرف. و پیشنهاد ما این هست که روی معادن افغانستان از جمله معادن حاجیگک که فیصدی آهنش 62.8% هست که سرمایه گذاری شد تا بتونیم که روی اقتصاد کشور خود بیشتر کار بکنیم و در کنار از بتونیم که جوانان و کسایی که از رشته انجینری استخراج معادن فارغ میشن که صاحب کار شوند. تشکر از شما. یک سوال دیگه هم همکارا میگه فرصت داره میگیریم. بفرمایید شما بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. علی جمعه اکبری هستم، فارغ التحصیل از رشته اقتصاد زراعتی دانشگاه بامیان و همچنان حقوق علوم سیاسی دانشگاه بامیکا. ما 3 گزینه را میخواستم خدمت شما شریک بکنم به عنوان یک فرزند بامیانی و فرزند بومی بامیانی. خیلی. سوال اول ما در قسمت است که از جناب مقام ولایت بامیان اول تقدیر و تشکر میکنیم در قسمت تأمین امنیت ولایت بامیان و مردم بامیان. دوما ما نگران از این هستیم که کدام شرایط وجود داره برای جذب نظام اسلامی در ولایت بامیان، که نیروی جوان بامیان بیاید وارد نظامی بامیان شود، این خدمتگزار یا خادم نظام امارت اسلامی در ولایت بامیان باشند. دوما در قسمت یک تعداد شکایت ها در قسمت ساخت سازی مثلا ساحات سبز ولایت بامیان بود. ما با عنوان یک کسی که به عنوان از پهنزه زراعت بامیان فارغ شدیم، جدا تقاضا میکنم که مثلا ساخت ساز روی ساحه سبز و ساحات باستانی و تاریخی ولایت بامیان که یک سرمایه معنوی و ملی بامیان هست جدی گرفته شود، ساخت سازهای خودسرانه ممنوع شود و جدا این خواهش میکنم مقام ولایت بامیان. دوم دیگه در قسمت مرکز صحت ولایت بامیان که شفاخانه ولایتی بامیان هست، ما یک پیشنهاد دارم به مقام ولایت بامیان و رئیس صاحب صحت عامه ولایت بامیان که هر مریضی که به شفاخانه ولایتی بامیان مراجعه میکنه با گفته بزرگای بامیان کوشش کنه صدای بزرگای بامیان را بشنوین. بسیار تشکر. که صدا مریض مردم بامیان در شفاخانه میره مراجعه میکنه، از اونجا با یک نقطه خالی حرکت میکنه، میاد جیبش مثلا دواخانه ها داروخانه های شخصی خالی میکنه، در اونجا دوا داده نمیشه. دلیل چیست؟ بسیار تشکر از شما. والی صاحب در مورد ماستر پلان فرهنگی صحبت کردن که آیا وجود داره؟ میدانیم بند امیر شهرت جهانی دارن، هر گردشگری که از خارج افغانستان به افغانستان میآید حتما به بامیان میآید و او هم بوداست و او هم بند امیر است. یک سوال هم وجود داره که چرا پس در افغانستان نیمی از نفوس افغانستان که زنان است از این بند امیر محروم است؟ آیا میتونه از این به بعد بره یا نه، یا چه زمانی میتونه بره؟ و سوالات بعدی را حتما میپرسم. بسم الله الرحمن الرحیم. اصل که مردم بامیان مردم بسیار متدین است.
در بندی امیر یک حالت آمده بود که به خاطر مردم آزادی بود، فامیلا و بچه خودش میتونست که اونجا ببره. خب متاسفانه مردمی از ولایت دیگه که آمده یک مشکلات ایجاد کرده که اونجا بسیار سرلوچی و بی‌حجابی بالاتر شده. در این مورد دخترها بند شده که بی‌حجابی بسیار زیاد بود، از حد بالاتر بود. امارت اسلامی خواهانی هستیم که مردم ما سیاحت بکنه خو اصول شرعی زیر پای نشود. ما مکلف هستیم به تطبیق شریعت. کنترل چرا نشه که کاملا مسدود شود؟ فعلا خو به این خاطر بند است دخترها، به این خاطر بند است که بی‌حجابی زیاد بالاتر شده، از دیگه جای آمده بود، مردم بامیان خودش نبود، فعلا به این خاطر بند است. بله. و در ادامه حتما باز خواهد شد برای زنان هم. و در ترتیب هستیم که یک ترتیب صحیح که حجاب مردم هم مراد شود، اقتصادی مردم هم مراد شود، مشکلات مردم هم در نظر گرفته شود. فعلا که از اونجا هتل و چیزا نیست، مؤسسات وعده کرده که اونجا ما یک ترتیب جور میکنیم صرف برای سیاسره که رستوران تو هتل هم جدا باشه، تختم جدا باشه، جای وضو و جای غسل. اونجا جای وضو نداره، به این خاطر پیدا ماند. خیلی خوب. یک از مواردی که تاکید رویش زیاد بودی که باید در صنعت گردشگری در بامیان توجه جدی شود، مثلا مرمت کاری جاهای تاریخی، ضحاک کنار بودا و حتی راهی که به سمت بند امیر میره میدانیم سرکش خامه است. جور شده در شهر ضحاک بسیار کار شده. شما علی میتونی پیش که بود بسیار خرابه بود، علی ترمیم شده. شهر غلغله مکمل ترمیم شده، اما چیزا پیش که خرابه بود و برابر شده. در بند امیر هم بعضی جاها که بود و ترمیم شده. و پلان است که از آدرس صنعت گردشگری یک بودجه خوب به عواید ملی در بامیان بیاید. بله. بسیار خوب. در مورد استخدام کارکنان دولتی یا کارمندان دولتی سوال شد، از کدام طریق جذب میشه مردم؟ از طریق رقابت آزاد یا حکم میتونه؟ رقابت آزاد. در کل؟ بله. حکم در قابل چالش نیست؟ نه رقابت آزاد. اونجا اصلاح اداری است، منابع بشری است، امور اجتماعی است، این کلگی رقابت آزاد. چطور باز میتونه یک انجینیر که متخصص است مثلا در ساختمانی و میره مثلا در یک بخش که اصلا تخصصش نیست وقت رقابت میشه؟ خب مربوط از اون میشه، کوششی است که همون متخصص در همون جای بیایه. خب بعضی وقت همون جای به متخصص عجیل پیدا نمیشه، متخصص کوشش میکنه که قدر وقت ما انتظار نمیتونیم در دیگه جای و مربوط از میشه. بسیار خوب. زمین هایی که در زیر بودا است اجازه خانه برای مردم داده میشه که اونجا خانه بسازن؟ فعلا خونه شده و مربوط محکمه است، تالی محکمه پیسر نکرد. بسیار زیاد تشکر. آقای زکی، در مورد شفاخانه شما صحبت کردین، شفاخانه که مشترک ساخته شده با ایران، میگه چی وقت این آرزوی ما در عملی خواهد شد؟ تشکر. دوست ما گفتن که 7 سال شده، ما از 10 سال بالاتر شده که کار شفاخانه ایرانی شروع شده. ولی اگر شما در جریان باشین که در حکومت قبلی در جمهوریت کار از ایستاد شده، ولی خوشبختانه با کار آمدن حکومت امارات اسلامی کار شفاخانه ایرانی دوباره شروع شد و آل به بهره برداری سپرده شده. تفاهمنامه بین وزارت خارجه، وزارت عدلیه و وزارت صحت عامه با جمهوری اسلامی ایران جریان داره و ما بخیر ان شاء الله شاهد افتتاحش در ولایت بامیان میباشیم و تقاضای ما از جناب حاجی ولی صاحبی هستند که با رهبری امارات اسلامی صحبت بکنن و هر چه زودتر بخیر به بهره برداری سپرده شود. بسیار تشکر. مسئله دیگه هم بود، یک سوال دیگه دوست ما جام داده بودن، مسئله شفاخانه ها را. ما قبلا بر شما گفتم که شفاخانه ولایت بامیان یک بسته مشخص داره، یعنی وقتی یک بسته مشخص داشت او اقلام دوایی مشخص داره. بعض اقلام دوایی که برای مریض در شفاخانه موجود نمی باشه و متخصصین یا دکتر صاحبا مجبورن او را باید از دواخانه نسخه بده که اونا مریضا از دواخانه او اخذ بکنن. تشکر. بسیار تشکر. آقای ثاقب، در مورد بازسازی تنها در بامیان نه، در نقاط دوردست توجه شده، مخصوصا در ساختمان هایی که مربوط به دولت. ما یک تقاضا داشته باشم در این مورد. در گذشته کدام نقاطی آسیب پذیر، مردمی که اونا آسیب پذیر بودن به اونا تاپه زده میشد که اینا مخالفت با حکومت دارن، اینا پناهگاه های مجاهدین هستن، سنگرهای مجاهدین هستن و در اوجه پروژه های انکشافی اصلا نمی رفت
در اوجا حکومت امارت اسلامی خاصتا توجه بکنه. چرا حقی از اون مردم میشه که اونا در او زمان به امینا محروم شده بودن و سرکی دره شکاری که از مسیر ولسوالی غندک، از شیبر غندک، دواب مخزرین یعنی پایان کمرد و از دامنه سیغان عبور میکنه تا ولسوالی تا لوبرفک تا به بغلان. این مسیر اگرچه در اواخر کار میکرد، بانک جهانی کار میکرد، اما غیر از این سرک دیگه در این مردم هیچ چیزی ساخته نشده و این مردم فقط به همین خاطر که در اینجا مجاهدین رفت و آمد دارن، گاهی از اینجا حملات میشه، گاهی از او را یگان چیزی صورت میگیره، محروم ماندن. از اون لحاظ خواست همین مردم در مجموع امی است که امارت اسلامی باید توجه خاص داشته باشه. بسیار زیاد تشکر آقای والی. در مورد استخراج معادن در بامیان، ما چه معادن داریم در بامیان و چه پلان است؟ معادن لیلهان ما بسیار داریم. چی؟ سرب داریم، سرب داریم، زغال داریم، ایمونیم داریم، سنگ داریم، سنگ مرمر، بسیار چیزا داریم. و فعلا که صرف در امو سرب کار شروع است. در کجا؟ در یکاولنگ گند کوتل. در مورد زغال سنگ چطور؟ در ولسوالی کهمر در زغال سنگ که است یه چینایه تقریبا چند سال میشه که قرارداد کرده، نه خودش میبره نه با مردم میمره. ولی قاچاق میشه؟ نه قاچاق بند است. نه مردم گفتن میشه؟ نه در میگیره، در میگیره، قاچاق نمیشه. نه در امارت اسلامی چیزا نمیشه انشالله. نه. بسیار خوب. سه وعده ای که آقای والی به مردم بامیان میتین در کنار ما هم هستن مردم و حتما شما را میبینن از طریق تلویزیون مردم بامیان، او چی است؟ چی رقم؟ چی وعده میتین برای مردم بامیان به عنوان فرد در جبل بامیان؟ اولم کوشش کردیم یک دفعه خود تمام تجارای بامیان خواستیم که برادر شما بیایی یک با دیگر همانگ شویم، کدام معدن که شما مردم بگیری به مردم هم پیدا میشه، به امارت هم پیدا میشه. دویم یکی از چینایه که مردم آمده بود تقریبا چند پیشنهاد دادیم. یک پیشنهاد برق که عالی جریان داره. دویم پیشنهاد کردیم که باید چیپس اینجا برای یک فابریکای چیپس جور شود که به مردم بامیان صرف کچالو مهم است، زیاد هم است. در این مورد کوشش میکنیم. برای دهاقین چه وعده میتین؟ میدانیم بامیان یک از ولایت هایی است که مردمش اکثریتش به زراعت مصروف است. مطمئن هستیم که چیز که در توان ما باشه در مورد زراعت هم کوشش میکنیم، هم همکار هستیم، هم با مؤسسات انشالله کمک میکنیم. پس از آمدن امارت اسلامی آقای والی، امارت اسلامی یک از مواردی که بسیار او را برای خود جهانیان میکشید تامین امنیت بود، اما اخیراً در بامیان بر گردشگران حمله مسلحانه میشه. در مرکز شهر در چند قدمی ریاست استخبارات، چند قدمی فرماندهی امنی پلیس و چند پاسگاه امنیتی که وجود داره و این بسیار تأثیر عمیق هم میگذاره بر صنعت گردشگری. کسانی که از خارج به افغانستان می آمدن حتما که به بامیان می آمدن. چطور این اتفاق رخ داد؟ کوتاهی از کی بود؟ اگر مختصر بگوییم این تقدیر الهی بود. و حالا که شما هم والی بامیان هستین تقدیر الهی است. ها؟ بله. این شک نیست. بسیار زیاد تشکر. آقای وایزی، برای جمع‌بندی اگر بحث جمع بکنیم، به خاطر تأمین امنیت و یکی از نقاطی که ضعف وجود داره استفاده نشوه که امنیت مردم را به چالش بکشه، چی کار باید شود؟ ما در قسمت امو حرفای قبلی یک نکته باقی مون و او را اشاره میکنم و بعد این قسمت میپردازم که وقتم تمام شده و خواسته که شخصا ما با نمایندگی از مردم بامیان از حکومت مرکزی و حکومت محلی ولایت بامیان دارم. او مسئله تأمین عدالت اجتماعی هست در همه بخش ها، چه در استخدام، چه در توزیع منابع و چه در توزیع سرمایه ها و پول ملی و سرمایه ملی. در این قسمت باید عدالت اجتماعی در نظر گرفته شد برای همه اقشار مختلفی مردم ولایت بامیان. یکی دوم در قسمت بازسازی، ما در قسمت صحبت‌های جناب آقای ثاقب صاحب یک نکته اشاره دارم و او است که در سوالات اول شما این موضوع مطرح شده بود که چرا در بامیان بازسازی صورت نگرفته. ما یک نکته را می‌خوایم یک تفسیر روی او داشته باشیم و او هست کوتاه ان شاءالله و او هست که ولایت بامیان در سطح افغانستان محروم ترین ولایت و خراب ترین ولایت در افغانستان بوده
و کاری هم بازسازی هم که صورت گرفته در بامیان، این بازسازی فقط در بخش های دولتی بوده و ادارات دولتی ساخته شده و برای مردم بامیان چیز ساخته نشده. مردم بامیان همیشه گرفتار مشکل و با مو خانه های گلی و با مو سموچ ها زندگی میکنن که تشکر. اجازه بدین که از آقای زکی هم آخرین سوال بگیریم. آقای زکی چی وعده میتین به مردم بامیان در بخش صحی؟ چه زمان مردم دیگه در اندکترین مریضی از بامیان راهی کابل نخواهد شد؟ انشالله ما این وعده را میتونم که تلاش آخرین تلاش ما یک آدم تکنیکی هستم، کوشش میکنیم که بدون تعصب بدون تبعیض عرضه خدمات صحی بر تمام تک تک فرد ولایت بامیان برسه و کوشش میکنیم با حکومت مرکزی در تماس شیم بیشتر که شفاخانه ایرانی ها فعال شود تا مردم از عرضه خدمات صحی بهره مند شوند. ولی وعده که شما میتین چی است؟ وعده ما است که کوشش میکنم یعنی عرضه خدمات صحی متوازن برابر و متناسب بر همه مردم ولایت بامیان برسه که این نشده در بسیار از مناطق در دست مردم دسترسی نداره. این مشکلات جغرافی است که من قبلا هم یاد کردم. این از یک چالشایی است که ما فرارای عرضه خدمات صحی است، ولی ما کوشش میکنیم که از طریقه های مختلف ما بتونیم که را تحت پوشش قرار بدیم. ولی این وعده در عمل دیده شود که مردم بامیان خواهند دید ان شاء الله با یک جا با مردم ولایت بامیان. بسیار تشکر. و آقای ثاقب، شما خواستتان از به عنوان نماینده مردم از حکومت محلی در بامیان چی است؟ خواست مکرری نداره. خواسته همی است که گفته میشه شما از زبان مردم میشنوین. مردم از امنیت راضی هستند، عرضه خدمات میخواهند، زمینه کار میخواهند، در مورد صحت و آموزش معارف مردم میخواهند که براشان خدمات عرضه شود. چیزی که باید گفته میشد از او هیچ کسی یادآوری نکرد. در بسیاری از اطراف بامیان ولسوالی ما مشکلات زیاد در قسمت معارف داریم. مکاتب وجود نداره، سرپناه نداره، صنفای در فضای باز مردم درس میخوانه یا بعضی جاها غفلت میشوه. امی سکتور معارف در کل افغانستان متاسفانه در دوره جمهوریت به یک بینظمی آغشته شده که حالی در 3 سال هم ترمیم نشده. خدا کنه که از بعد زودتر ترمیم شود. مشکلات در می عرصه وجود داره. آقای مفتی عبدالقادر ثاقب عالم دین و بزرگ قوم، آقای عبدالله سرحدی والی ولایت بامیان، آقای سید نصرالله واعظی رئیس شورای علمای اهل تشیع بامیان و آقای دکتر جعفر زکی رئیس صحت عامه ولایت بامیان و همه حضار گرامی، از حضور همه تان در برنامه سپاسگزارم و از شما بیننده ها هم سپاسگزارم که بیننده صدای مردم از بامیان بودین. در ولایت های دیگر هم ما را همراهی کنید.